شید همون طوری شید دوستان عزیز حاضر در جای دویم حوزی بابای قند قرار داریم. انا اینجا را میپرسیم که چی خیلی بابا چند سوتیخه اینجاش؟ اینجا حاضر حوزی نیم تیورایی نیم تیورایی که 70 سوتیخه اینجا چقری 1-2 متره بروش رفتگی 1 متر شدگی 70 سوتیخه که اگر حساب کتاب کنیم ایسو چقریش ایسو چه ایسو 1 هکتار میشه ایران قریب 1 هکتار میشه قریب 1 هکتار میشه ایسو به کوبی آب ایسو کوبی آب اینجا چند قدر سر دادگی اینجا هم 7000 سر دادگی اینجا دا زیاد سر دادگی اینجا سر دادگی برای که اینجا اوش بسیار باید او سوزای او سوزای حوزی نوای باید جدا مثال این خیلی که برادران مثال هر روز حوزشون جدا این مرده که من همین خسر میتونم من کار میکنم وقتی که کیسلرود میگفتی اون مرده او نوش که طوری باشه و زیاد حاصل زیاد میگیری یعنی که کیسلرودی او زیاد کن خوراک زیاد بده حاصل زیاد میگیری و حوزی نو یعنی که خوبتره چیم حوزی البته حوزرم کاتگوریا خطیه یکم کاتگوریا دوم کاتگوریا سوم کاتگوریا حوزرم کاتگوریا وای میشه بعد حوزی نو وای نو واسه یکم سال که موهی را سر میتی موهی به نهایت خوب میشه وقتی سال دوم уже استحصال کم میشه سوم استحصال کم میشه چهارم سال استحصال پنجم سبب در چیه سبب که همون حوض کنه میشه دروش لایقه میگیره چیزایی که همین سازن زمین میبرومه همین زمین همین چیو مثلا همین سازن تو 6-7 سانتی متر شکاف میکنم همون چیزا تمام دیوار لایش کنم همون یگم رکشکا یگم مثلا حشرات کریمچه برو میخره وای که خود ابرابط کرد دیگه هیچ نیست برای ما حوض رو باید توزیع کنیم هر سال توزیع کردن هر سال توزیع کنیم بهتر میشه نه که اقلا 2 سال پس 3 سال پس توزیع کنیم بهتر میشه خوبتر میشه یا که اوهاگ میزنی که تمام حشرات و میکروباش سال براوا بهترین حاضر چخیلی که مشاهده میکنیم مویای ایجا با فیلم قد اوجا کلون نشده نه اوجا میره اکل میسو ایسو که کلونه شده همین چی قدری که حوض کلون باشه همون قدر مهم مثال چه آزاد است میکنم همون قدر مثال خوراک میخورم ماهی که حوض که تنگ باشه و افزایش میگیره کالت میداگ میشه کلون باشه شینو کنه چی قدر مثال گیر بگرد هم خوراکی نباشه هر دش یا خیلی هر فرق یا برابره با کایش کمتر زیادتر میتایسوی مثال ماهی بسیار بدنش کالچسش زیادتر حاضر یگان تا ایجا گرفتگی دیدین که خیلی اونجا موی دوره موی رزمیر شده ایجاد همین خیلی وای کردن کم تر خیلی مشکلی او بود تابستون یک وای مخدم روسیه دادم کم تر مشکلی شد برای او خیلی مشکلی رو مثال پشت اکران باید گردنیم کم تر هم جدا مو یک مقدار مهمون مو یک تا عقیب زنی شد یا عقیب زنی شد خوجگی عقیب زد خیلی با ما مراجعت کردیم شلو یا برطرف میشوند استحصال مثال خوب میشود خیلی همه جود همه ساعت هست بهترین خوجگی دهقانی ماهی پروری خود جناب اولی مرا مثال بودگی امیرم این هم که صحبت کردیم ماهی مرا دید خودی همین پیشوای معظم ملت اساس گذار سول و وحدت ما یعنی عزیز دل ما همین مثال پرزیدنت جمهوری تاجیکستان یکی از فرزانه ملت خودی همین شخص همین خیلی اشاره کردگی همین سال خوجگی را مرا دادگی نه بهترین تو این روزا ایوداش بروماده سینو بروماده سیم شما با ما با همین با سربلندان میگن که استحصال ماهی را باید ما نشون بدیم یک سوال دادیم امروز پاسخ عمیق نگرفتیم قناعتمند نکرد مورا در یک سال چی قدر ماهی شما استحصال میکنید یعنی وزن قطعی چند تونه ما هر سال اگه حوضم مثلا مونیگی بود ایسوسی بود سال 3 تن استحصال میکردیم در یک سال برای که این حوض من کار میکرد یه حوض دیگه این حوض دیگه ما کنه این سولا که کار میکنه وای میکنه حاضر شما با هم خدا سال ما همین با سر بلند میگیم که یک 6 تن خاک خداوند چقدر بتیا ما میخوایم که اگه خداوند چقدر بتیا نه که ان شاء الله با هم شده مهم ایروی نقشه کوری باید 6 تن یکی بگیریم ما همین 6 تن ما استحصال کنیم تمام مثال کمبودیامون ای نالوگ ای تمام او حسابی تمام چیو مثل راس خودم نشون میبرم درآمدش هم نغزه خوبه حالا که یک سوال میتونم همینجا این موضوع بیرون چخیلی که ما دیدیم مشاهده کردیم شرایط زندگی شما عجایبات نغزه سبب چی بود که شما روسیه رفتید روسیه سبب بود که سبب من با فکرم سبب بلوگری بود اصلا مرا هیچ که نمیشناخت من همین ماهی کیرم که همین پاولونیا و همچی رو میگشتم یک همین رو نوار کردم نمیدونم مرا دعوت کردن روسیه
حاضرم دعوتم دارم بس کردیم رفتن نه خمیر ما مهیرا استثمار شو بکنم نشان تیم که ما کردم شلو چو روسیه رم شو دیگه دولت ها رم خو ما حق داریم که بریم یا تماشا کنیم یا بیایم البته ما یک بار رفتیم تجربه آموختیم چی گپ چی خبر بود یعنی مقصد کار کردن نبود کار کردن نبود پروس ما رو فایرو کردم چی بابا میرفتیم همه کار دیگه همین و یکی سر شید رفتم خیر رفت ایروب بیت ما اینه زور بگیرم این همی خدا یکم بار مرا دیده است یکم بار همیشه صحبت کردیم چقدر ما قطعیت مثال بحث برای کردیم که ما گوشتین بگیریم ما اولی خنوکه اولی گرم میشه ما مثال دروی حوضه پریدم شما بالای چی کفروکچه خطی گذاشتین این یک اگه فکر من هم بلوگری هم خلاصه که باید همین تماشابین خرسندم شواخی همین خلاصه مقصد اساسی چی بود مقصد اساسی یک خرسندی بود من همین زور بگم جدا مثلا یه وقت دیگه ما دیلوار سفر و گفتگیم برای چی این یه شوخی بابیگی است من همین ما دل میشه که قطعا مثلا کشتل با کشتل کنیم یا که مثلا هم دیگر قطعی بکنیم این هم چیه نواسه هم سال فرزندای من یه شوخی مثلا در اکران بود یا که همین یا حاجی دیلوار که مرا باید گفتگیم که با گوشتین بگیریم بیا وای بکنیم ممکن باید فکر کرده باشه که همین بابا چی قدیما گوشتین بگیره دیروزم برادران راستی گفت بابا وقتی هم صحبت چیم تلفنی میگه که زور بی تو چی را اجداد کسته تو انتظاری که ما پیر شم ای همه بمونم بعد بیای گوشتین بگیری بخه بیو اومدن که مقصدی بابا تماما دیگر بوده باور که ای نزدیک دیدیم مقصدی بابا دیگر چیز بوده فقط مقصدش که ما همینجا یک بار بیاییم یا بینه بسیارتر این گپزنی ما برای که من بلاگر رو خاطر وا بخورم صحبت کنم همین این اومده یا بچه که روجا حوض رو وای کسی میگه که ما تجربه به آموز برای ماهی مقصد ما هم بر وقت همین خیلی بود که ما همین کارا پیگیری کنیم همین کارا بکنیم در همین کار ما هم شریک باشیم اکو 7 تن 6 تن اقلا 1 تن هم که باشه هر سال ما استحصال کنیم این هم برای زندگی ما خوب شدن هم برای جامعه مقصد که تامین میکنیم تاجیکستان ان شاء الله میشود من چی گفتنی هستم با این تماشابین و با همین مردم سربلند ما بابا هستم همه تا دوست میدارم این همین زور بگه کو بر فرزندان نواسام ناز میبینم من یکم بار این اومدن نوار کیسیم پشت اکران چیزی میگن رفیق برادرم تمام بلاگر خاتمه برادرم تا هم رسید ما گفتگیم که این شما چیم بیان صحبت کنیم باید ما دوست باشیم برادر باشیم همدیگر فهم باشه وقتی که من مثلا رفته از پیشپایی میخرم غار میرم یگون کاری مثلا چی میشم باید زور بگجان مرا بگه بابا این کار نادرست ما قبول دارم باید اینم ماهی پروری میگم بکنه کدومی که ماهی پرور شدنی نور دیده توی صاحب مالیو که ارزان میوم میتمش مسئولیتی به پول میکنم میتمش خوراکا رو اگیجا گیرن مثال با شما میکنم در کارش حوضاش میرم نقشه‌اش میکنم که در قرار من رفتم نقشه‌های حوضا رو کردگی دادگیم تمام در خودی که واسه در قرنقل همونجا در رفتگی ما نقشه‌اش کردگیم شما گپ دین تمام جدا ما رفتگی کردگیم همین نقشه رو با شما توصیه میتم بیان همکاری کنیم دوست باشیم برادر باشیم ما حاضر تا پنسم قریب 2 سال دیگه ما اینم که دلاب حوضا اینا بابای زوریبک دی که ما دلاب حوضا کار کردم ما یگم چی اشمو درک نمیدارم چیزی ایدست می بیایا میکنم میتم تو نرخ ارزون کنی بالایی ده دعای بابیگیتون میتونم سلامت باشه برادر عزیز نو وابسته از اونی که کی میگه شما فقط گوش کنین چی میگه هر یک لحظه را استفاده بردن در کار بابا در ساحه ماهی پروری کسی که شرایط ماهی پروری داره بیاین ایدستش بگیرین برین استفاده برین بعضی مردم ما میخواه که در خونه خوب برای توصیهش بتی بخیزونش دستگیریش کنی سومرنی همشان همین کارا بکن فایده دید ای خودش می ندار زلال دید پول اختای توصیه اختای نه استفاده برین بابا را ما خیلی که دیگه ای نزدیک شرایطش به نهایت خوب برای ماهی پروری حتی شرایط زندگیش هم نغز خیلی یک حسیات جوانی دور میگه باید بکنم گپ زنم نه سر یادیر ده بعضی روز میگه همه جمعیم خوب میکنیم کپا ده هوای تازه همش سازه برادر و همه سمت ده در سمت چورو پروری ما را استفاده برین در سمت ماهی پروری ایشه در سمت یک خوجگی دوری دیگه شا قپیده استفاده برین برادران
یک یا چی دیگه گفته رسیم در سمت یعنی عاطفه شپک التماس ما را استفاده نبره استفاده نبره در فاز من تشکینی استفاده نبرین خب بدونه که شما را دینو تماشا میکنم من همچی بابا هستم یگم که خصومت ندارم کدام میبه دشمن ما دوست میدارم اینا بیا همیشه نور دیده توجی سر با خدا من دینی نیتی بد ندارم بیا اینجا سر یک پیاله چو میگن مهمان پیش ای مهمان اومدن رس خدا میتیا این یگم جای چی نیست اگه خیلی چی گپ چپی که شیده بوده گذشت بابا میگه همش تمام دیگه ای جایسه کار دیگه خیلی میشود اگه هر یک کار دامی شافیوری که در برش یک کس نشینه راه را نشونش نده سکورسا گازا ترمزا یا جو میزنه بابا انمی خیلی ماشین گرفت اگه خود شیشته یگان کس گوش نکرد فقط کامنتاری داد های بله بابا بگی بابای خیلی که همین کامنتاری را گوش کرد رفت یکی باخیر ما جایسه انشالله کدومه که والله بالله تالله قسم نمیخورم جاش اومده قسم میخورم کدوم آدمی که مرا میبینه خب اگر ای کارگر قطاری باشه خب ای بلند مقاما باشه بلند مقاما زیادشکاش نمیخره میگه بابا نوارای خوب کن میگه این نمیخواه میگه بس نکنه نوارای خوب کن همچون بابا نوارای خوب کن مادم میگن که اویلوی تماشا میکنیم بابا نوارای خوب کن نمیگن که برا دفشه چوش شما در پشت کمیتر میرسی نه اکو وقتی که خودت با یوتیوب اومده بودی ما خرسند بدم ای چیش ما اگر در همه سمت یک آدمی داشته باشیم اقلا یک کس ای پیرو ای جوانو حتی یکم زنی که زنی توجیک معرف میکردگی باشه اکو هستن اوی که پرنمود نه همین چیستا زنی توجیک خروک میلی یک کاری توجیکی گو تمام کاری توجیکی را میکردگی اگر ما داشته باشیم باز خوبتر میشود نه که اکثریت یا نمو بلوگروی که نو کار آغاز میکنن کامنتاری ها میکشن شون راست برای همین یک گپی خوب گفتگی حاجی دوست مراد بسیار انسانی خوبه یا نوارش گفته که من بابای بلوگر ماده در کاره یک تا مامای بلوگر ماده در کاره این یگم جای چی نیست هستن همین زنهای هستن که با همین قوی اراده هستن اراده مردی دارن کو ما میخوایم که براین مثال فرزند چه تربیه کردن فرزند چه مثال کایبونوگی میکنن خودتو میکنن محبتی نسبت شوهر مثال با شوهر میتیان چقدر وای میکنن اگه راستی گپ نه گپ ما همین فکت وجود رقم دلیل قطعی بگم ما مثال آدمی کویستان پشلوق دوایش دگیم مثال اشتباه میفرم ده زنه که میگم که اشتباه که ای میگم هریم که مکرون میگیرم خیلی میکنم با میرم با بازار با اونجا زنکای کمپیر اشتباه فروشنده با میگم که ببردارش میخرم با میگه چو کمپیر کد نمیکنن میگم نه کمپیر کد ما فقط کچکر جارید میکنن تمام لیکن مرا اشتباه میفوره میگه که بابی جان همین یه سطل اشتباه بخری تو بیا من اشتباه میکنم اگه در بابا بالای یوتیوب رو اومدنش ما در چی خرسندیم که ما فکر کردیم که بابا گذشتهش نقل میکنه و جوانو را برای راست دعوت میکنه عذابایی که اینا دیدگن ولی ما هیچ شدیدگی نیستیم اما عذابا را نقل میکنه و مردم برای راست خیلی کم ترک تا خوردگی اینه که ای جایسه میگن نقشو همونه این سوال کو این سوال اگر مرا بتیان من میگم که برادرو ما همین جوانی سیر کردگی نیست همین جوانی که ما سیر کردگی نیست من همین ریش دیدم حیران شدم که کی عمری ما گذشته کی پیر شدم خبر نشدم من جوانی ما ولی سیر شدگی نیست من جوانی من میخواستم که رنگ جوانو وری کار کنم ریش مرا میبینن میگم بابا ای پودلوی گو ما جوانی سیر کردگی نیست جوانی بیا اگه روزای گذشته را گم نزنه به حد روزای مشکل که ما جوانی سیر شدگی نیستیم خیلی ان شاء الله با امر خدا که خداوند چیزی بخواد ما پیش حاجی دوست مراد پیش جهانگیر شو که وایدا پیش بسیار پیش بخت جنده یاد بسیار ما وعده کردیم که نوارهای خوب خاطرمان میکنیم اگر بعد از کمبودی هم شوه همچون بابا ببخشید شما انسان به کمبودی نمیشود در حالتی خیلی ما هم چند بار علاقه کردیم بابا بسیار انمو غضبی شده اول قطعی ما
سخن سرکردگی بود که گوشتین میگیریم میخیل میکنیم. ما در همون نوار دیم گفته بودم که درباره یگان بلاگر دیگه گپ نمیزنم. درباره بابا هم که باشد تماما وعده کرده بودیم که خدا خواهد میریم یگان وقت بابا را نزدیک میبینیم. خیلی کار باری ما هم بسیار امروز بازار بود، ما بازار هم نرفتیم. انا پیش بابا همین بابا را نزدیک ببینیم، زنده باشه، صحبت کردیم. ان شاء الله همش خوبه. کار بار بافم دیگر نشود. ان شاء الله همه تشویق که هم بابا میگه یگان گفتی بلاگری هم کسی یک نکنه. همین بابا یگان خطاگی نکنه ان شاء الله. اگه اول همه بنده خطاکاره. اگر بگویی که من خطا کردگی نیستم در جوانیم گپت خطا است. تو اگر یگان خطا کردگی نباشی پس ملائکه برو آسمون دا گشتن بگی. وقتی خطا میکنیم با مثال وای میکنیم با توبه و ندامت میکنیم با ای خدای مهربان امید داریم که گناهامون رو ببخشه. یک شیار دارم بابی خطا کردن گناه نیست، لیکن تکرارش گناه است. بله راست میگی. یک بار خطا کردی تمام دیگه تکرار خطا کردی نفهمیده این بخشیدنی، لیکن تکرار شید فکر میکنم نه تنها جامعه خودت خطا بخشیده نمیتونی که با هم کار رفت الان تکرارش نباشه همش درست نمیشه. نباشه. مخیر در پناه الله